خیلی بیشعوره که نفهمیده رزم چیه. تا مداد من دیدم گفتم خب پرتاب کنم، قطعا آدمم گربه که نیستن. کامرام عمل کردم، مشکل برای کامرام پیش اومد و کامرام نفر با چاقو حمله میکنن، همه رو میزنن بدون که یه خراش بزنن. این تو فیلم اگه میتونی بیا با من مقابله بگم. سرچشمه هیچ وقت نباید رها بشه. بستن در باشگاه‌ها و جلوگیری کردن از فعالیت‌ها. چرا؟ به چه جرمی؟ سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه ویدیوی فوق‌العاده خفن. ویدیو از سوالات شما. یه استوری گذاشتیم گفتیم که تو اینستاگرام یه استوری گذاشتیم گفتیم که هر سوالی دارین از ما بپرسین و حالا سوالاتون جلوی من رو سیستم رو لپتاپه و میخوایم به سوالاتون جواب بدیم و سوالای خیلی جالب پرسیدیم بچه‌ها. سوالاتی که اصلا بعضیاشون من واقعا تعجب کردم از این سوالاتون و حدوداً فکر کنم نزدیک 20 تا سوال رو ما جدا کردیم از میان سوالایی که پرسیدیم. 20 تا شما جدا کردیم چون تعدادی از سوالا به قول معروف تکراری بودن. سوالات تکراری بودن، ما حدوداً 20 تاشو جدا کردیم که حالا هم وقت ویدیو زیاد نشه، همین که به سوالات اصلی پاسخ دادیم. و یه سوال پرتکراری که من داشتم در مورد بحث اتفاقات اخیر بود که اینو حتما تا آخر ویدیو باشین تا در مورد این بحث هم ما صحبت کردیم و بهتون توضیح بدیم. خب بچه‌ها، یه سوالاتی که پرسیدین از این سوال من شروع کنم. چطور با این رشته آشنا شدید؟ خب سوال اولتون بچه‌ها این بود. قبل از اینکه این سوال رو جواب بدیم بچه‌ها حتما لایک کنید، ساب کنید و حمایت کنید. حمایت شما هم به ما انگیزه میده، همین که اگه لایک کنید باعث میشه که ویدیو به دیگران هم نشون داده بشه. خب گفتم سوال اول این بود چطور با این رشته آشنا شدید؟ بچه‌ها حقیقتش آشنایی بنده با این رشته یه داستان فوق‌العاده‌ای داره. یه داستان فوق‌العاده، یعنی اگه بخوام اینو تبدیل به فیلم سینمایی کنم شاید یکی از پرفروش‌ترین فیلم‌های سینمایی بشه. حقیقتش آشنایی بنده از اینجا بود که من حدوداً فکر کنم کلاس راهنمایی بودم. حالا یادم نیست دقیقاً کلاس چندم، فکر کنم راهنمایی یا اول راهنمایی یا دوم راهنمایی بودم. تو ماه رمضان ساعت 7 بعد از ظهر یه سریال جدید گذاشتن. تلویزیون سریال جدید گذاشت به اسم رودخانه ما و استارت آشنایی من با نینجا دقیقاً اونجا بود. رودخانه ما رو گذاشتن، بعد شخصیت اصلی ایلجیما بود و ایلجیما کسی بود که حالا با قول معروف یه نینجای کسی بود که کشیده شد به ژاپن و تبدیل به یه نینجا شد و شروع کرد یه کارهای شبیه به رابین هود انجام دادن. در واقع از ثروتمندان می‌دزدید و میداد به فقرا. حالا بچه‌ها آشنایی بنده دقیقاً با همین فیلم سینمایی شروع شد و دقیقاً یادمه من تو اوج تشنگی گرسنگی ساعت 7 که میشد منتظر که ایلجیما بیاد و میشستیم پای ایلجیما و نگاه میکردیم و دقیقاً جرقه آشنایی من همون موقع. و جالب این که من هیچ آشنایی با رشته نینجاتسو اصلا تو ایران نداشتم. بچه اون موقع من هیچ آشنایی اون موقع اصلا نداشتم و نمیشناختم رشته نینجاتسو رو و رو طرحی که من تو خود فیلم دیده بودم از ستاره نینجا، یعنی جزئی از طرح‌های پرکاربرد بود که استفاده میشد. طرحی که دیدم از ستاره نینجا استفاده میشد. جالبش این بود که از همین ستاره نینجا من رفتم پیش یه جوشکاری بود از اقوامم بود، رفتم پیش اون یه شکلش رو به قول معروف یه کاغذی کشیدم و دادم بهش، گفتم اینو برام درست کن. گفت برای چی میخوای؟ گفتم برای چرخ گوشتیمون میخوام. چون طرف اصلا من ما میگم من خودم آشنایی نداشتم، اونم بنده خدا آشنایی نداشت. من گفتم می‌خواستم یه بهونه درستشون کنه برام، بکنم 6 تا 7 تا درست کردم به اسم تیغه چرخ گوشتی، اما من برای چی استفاده کردم؟ برای به قول معروف نینجا می‌خواستم. بعد یادم یه اتاقی که هم داشتیم، اتاق کوچیک داشتیم تو خونه، اینو ایزوگام کردیم. من اولین بار که ستاره نینجا رو گرفتم رفتم شروع کردم پرتاب کردن و میخوردم به اونو. ایزوگام قشنگ نابود شد و بچه‌ها گفتم حالا اینو گفتم میگم رفتیم با حاشیه، اما در کل آشنایی من دقیقاً از همین فیلم سینمایی سریال رقم خورد و اول آشنایی من با این رشته از همین فیلم سریال بود. ببخشید من چند بار اشتباه کردم، از این سریال بود. و بعدش که دیگه گذشت و اومدیم بالاتر، من اون موقع اینترنت نبود که تو منطقه ما اینترنت نداشت و تو گوشی هم نبود که بخوایم بگیم مثلا تو گوشی سرچ کنم و اینا.
من یادم میرفتم یه کافی نده بود نزدیک خونمون، میرفتم اونجا سرچ میکردم در مورد نینجاتسو و اینا. بعد اونجا دیگه کم کم من با استاد فرجی آشنا شدیم، یعنی فهمیدم که رشته توسط استاد فرجی تو ایران بنیانگذاری شده و بنیانگذار سبک نینجاتسو تو ایران خود استاد فرجی، کسی که مستقیما با ژاپن ارتباط دارن و از طریق ژاپن به قول معروف نینجاتسو رو به ایران آوردن. آشنا شدیم که دیگه گذشت چند یکی دو سال بعدش فکر کنم 2 سال بعدش بود که من اون موقع نمیشناختم دیگه، در واقع استاد من نمیشناختم، نمیدونستم حالا با قول معروف ایشون کی هستن و اینا. من تماس گرفته بودم باشون، چند بار تماس گرفتم، فکر کنم یکی دو بار تماس گرفتم، استاد جواب ندادن. فکر کنم من 8 صبح بود تماس گرفتم، خیلی پس موقع تماس گرفته بودم، حدودای ساعت 10 شب دیدم استاد جواب دادن. من یه پیام قبلش بهشون داده بودم، گفتم خواستم برای کلاس‌های نینجاتسو ثبت نام کنم و استاد دمش گرم. یعنی من یه بحثی که اصلا جذب رشته شدم همین بود که استاد با متانت تمام، با حوصله تمام، درسایی که اصلا نه بنده رو میشناختن چیزی، من با من یه شاگرد که فقط می‌خواستم پرسم کلاس‌های نینجاتسو دارین یا نه. حتی برای کلاس‌های خود مثلا می‌خواستیم پرسیم، گفتیم که حالا برای منطقه‌ای مثلا تهران دارین یا نه. بعد من پرسیدم از ایشون هم با متانت و حوصله از فکر کنم 10 شب تا نزدیکای 1 و نیم 2 شب من داشتم با پیامک سوال میپرسیدم و استادم با حوصله جواب میدادم. و بعدن که با قول معروف گذشتیم و تو رشته رفتیم جلوتر، بعد گفتم دم استاد گرم که مثلا چقدر خوب با حوصله این پیاما رو جواب داد اینا. و دلیلی که اصلا یه دلیل که من جذب همین رشته شدم این رفتار استادم بوده. رفتار استاد فوق العاده تاثیر داشته و اون شخصیتی که ایشون داشتن خیلی منو مجذوب خودشون کرده بود. خب بچه سوال بعدی بود. سوال اول چقدر طولانی شد. بریم برای سوال دوم. نوشتن که واقعا میشه با نینجاتسو یه نفر رو تو چند ثانیه زمین زد؟ بچه هر رشته رسمی که کار بشه مهم اینه که طرف چقدر کار کرده باشه و چقدر زحمت کشیده باشه تو اون رشته. نینجاتسو تکنیکای خیلی خطرناک رو بحث قفل کردن مفاصل، ضرب نقاط حساس، دفاع شخصی های پیشرفته داره و قطعا میشه به وسیله نینجاتسو یه نفر خیلی راحت از پا در آورد. اون قطعا میشه. یه سوال بچه‌ها زیاد پرسیدیم، این سوالا جز سوالای پرتکرار بود. این بود که چاقو پرتابی چطور مسلط شدی و چه زمانی شروع کردیم؟ و یک دیگه هم پرسیده بودن که سلاح پرتابی ها رو چجوری استفاده میکنین؟ چون اگه تو پیج دیده باشین، حالا فیلم های پیج برین نگاه کنین، تو پیج دیده باشین وسایل مختلف پرتاب میکردیم، از چنگال و چاقو آشپزخونه و نمیدونم قاشق گرفته تا کلید و بقیه وسایل بود، سوزن و حلال دندون، اینا هم چیزایی که پرتاب میکردیم و فیلماشون هست. این سوال زیاد پرسیدیم بچه‌ها در مورد سلاح پرتابی، چطور از سلاح پرتابی مسلط شدیم و چه زمان شروع کردیم. این بود بچه‌ها. جواب اینه که حقیقتا من رو بحث سلاح‌های پرتابی میگم که استارتش دقیقاً قبل از حتی این بود که من بخوام برم خود نینجاتسو رو شروع کنم، با همون ستاره نینجاش استارتش خورد. اما بعدش که دیگه اومدم تو خود نینجاتسو علاقه‌مند شدم شدیداً به سلاح پرتابی، یعنی جزئی که از سلاح‌های محبوب من سلاح پرتابی بوده. بعد دیگه کم کم رفتیم جلوتر، فکر کنم تو همون کمربند سفید بودم یا سبز بودم اون موقع، یعنی کیو 7 فکر کنم کیو 7 بودم که من دیگه تمرینات چاقو رو شروع کردم، چاقو پرتابی و اینا رو شروع کردم. بعد که دیگه رفتیم جلوتر رو کار کردیم، بعد رو سلاح وسایل مختلف دیگه می‌دیدم شروع کردم پرتاب کردن. حتی مداد من دیدم گفتم خب پرتاب کنم ببینم چجوریه. بعد دیگه کم کم کار کردم و قلق پرتابا در واقع به دست اومد. بعد دیگه اینجوری شد که دوباره من رو این سلاح مسلط شدم. خب بچه‌ها سوال بعدی من سعی می‌کنم سوالا رو خلاص‌تر جواب بدم چون اینا هر بخوام جواب بدم خیلی طولانی میشه. نوشتین که اگه کسی مسلح باشه نینجاتسو جواب میدی یا نه؟ بچه‌ها یه چیز من بگم قبلش بخندیم بعدش بریم سراغ این سوال. من اون موقعی که تازه شروع کردم نینجاتسو رو، بعد از اینکه اومدم تو منطقه خودمون استارت زدم، چون یه رشته ناشناخته بود، بعد یه چیز بود که تو ذهنشون یه چیزی شبیه به فیلم‌ها ذهنشون بود، یعنی اشباح سیاه که تو فیلم فکر کنم جمون بود یا فیلم‌های دیگه بودن، این تصور.
که آره مثلا من یادم این همون موقع یه اتفاق جالبی که افتاد این بود که یه ساختمون بود، فکر کنم نزدیک 4 طبقه ساختمون بود و یه بنده خدای من با لباس دید اینا، بعد گفت رشتهتون چه؟ گفتم اینجا. گفت یعنی مثلا تو میتونی از این ساختمون بپری یا میتونی از ساختمون مستقیم بری؟ حالا ساختمون اصلا سیمان بود، یعنی اصلا جای بالا رفتن نداشت. بعد من یه خنده کردم گفتم که حقیقتا آدمم گربه که نیستن، اینا وسایل بخواد، به قول معروف تجهیزات میخواد، با وسایل مختلف میشه از اینا استفاده کرد و به قول معروف بالا رفت. حالا بچه‌ها این که پرسین اگه مسلح باشه، بچه‌ها تو درگیری‌ها چه طرف سلاح داشته باشه چه سلاح نداشته باشه، اولین چیز حفظ خونسرده. اگه خونسرد باشیم و دوم از لحاظ روانی بتونیم رو طرف تاثیر بذاریم، قطعا جواب میده. اما همیشه من پیشنهادم به همه بچه‌ها اینه تا میتونید از درگیری فاصله بگیرید. بچه‌تون تو درگیری، این تو فیلم‌های هندیه که طرف مثلا یه نفر با چاقو بهتون حمله میکنه، ببخشید یه نفر وایستاده وسط جمعیت 30 نفر با چاقو حمله میکنن، همه رو میزنه بدون که یه خراش بزنه. این تو فیلم هندیه. قوی ترین فرد باشین، قوی ترین دفاع شخصی هم بلد باشین، تو درگیری ها باید تا میتونید از درگیری فاصله بگیرید، مگه اینکه مجبور بشین و تا جایی که میشه باید سعی کنید که خونسردی رو حفظ کنید، چون اگه خونسردی حفظ نشه تمام تکنیک‌ها فراموش میشه. خب بچه‌ها سوال بعدی این بود، گفتن که چرا بعضی از مربیان میگن نینجاتسو قدیم شد. بچه‌ها من این حرف حقیقتا قبول ندارم. نینجاتسو یعنی آزادی، رهایی از به قول معروف اون چی میگن چارچوبایی که مثلا خیلی از اشتادا تو کاتا محدود میشه. نینجاتسو این محدودیت رو نداره. چون این محدودیت رو نداره اصلا نینجاتسو چیز نیست که بخواد بگیم قدیم باشه. از تکنیک‌های پایش خیلی تکنیک‌ها میشه به قول معروف بیرون میاد و خیلی از تکنیکاشو میشه استفاده کرد. و اصلا من این حرف رو قبول ندارم که میگن قدیمی شده. من حقیقتا من اینو اصلا قبول ندارم. اتفاقا به نظر من جزء دفاع شخصیاش خیلی دفاع شخصی مدرن و خیلی خوبی هستن. سوال پرسیدن آیا کسی رو تا به حال تو تمرین مصدوم کردین؟ اینو من جواب ندم بهترین، فکر کنم شاگردان باید جواب بدن. اما مصدومیت داشتیم، مصدومیت تو باشگاه داشتیم، حالا هم رو تمرینات هم رو تنبیهات داشتیم، اما خدا رو شکر آسیب شدید نبوده. تا الان آسیب شدید نداشتیم. پرسیدن خطرناکترین سلاح نینجا که امتحان کردیم و سلاح نینجایی که وجود داره چیه؟ حالا بچه این یه نظر شخصیه، اما واقعا سلاح‌های پرتابی و فوکیا به نظر من جز یکی از سلاح‌های خطرناک میشه. یعنی فوکیا جز سلاح‌های کاربردی و فوق‌العاده خطرناک میشه. سوال بعدی که پرسیدن این بود که اگه تو خیابون بجنگی آیا موفق میشی و حرکتت چیه؟ بچه‌ها تو خیابون تا میشه درگیر نشید، اما اولین حرکت چیه؟ صادقانه بخوام بگم تا جایی که میشه با درگیر نشید. یعنی فرار به نظر من بهترین تکنیکی تو درگیری خیابونی، چون چه کسی که کتک میزنه چه کسی کتک میخوره هر دو نفر ضرر میکنه. اما اگر واقعا مجبور شدین درگیر بشین، اولین چیز حواس پرتیه. یعنی باید بتونین یه حواس پرتی برای حریفتون ایجاد کنید و بعد برین سراغ اجرای تکنیکاتون. سوال بعدی این خیلی جالب بود. پرسیدن گفتن که تو نینجوتسو واقعا کسی نامرئی میشه یا افسانه است؟ پس این یه افسانه است دیگه، اصلا این بحث نامرئی شدن رو نداریم. اما بحث نامرئی شدن بچه چی بود حالا تو گذشته؟ این مربوط به افسانه هاست و مثلا این نمونهش میگم یه روش های نامرئی شدن، این که طرف از دودزا استفاده میکرد، دودزا رو میزد و چون دود جلوی چشم حریف رو میگرفت سریع قایم میشد یه جایی و طرف فکر میکردن که مثلا نامرئی شده. به این صورت آره میشه نامرئی شد، اما نه اون چیزی که مثلا فکر کنید که طرف کلا غیب بشه، نه اینجوری ما نداریم. پرسیدن که تا حالا شده حرکتی رو اجرا کنی که پشیمون بشی؟ حرکتی اجرا کنم که پشیمون بشم؟ یه بار بچه روی شوخی بود که حقیقتا پشیمون شدم رو اجرا کردم که یکی از رفیقام انجام دادم و یکی از رفیقامون انجام داده بودم
تو دانشگاه بودیم و من رفته بودم دوش بگیرم، اومده بودم حوله با خودم نبردم، بعد لباسم خیس بود بچه، لباسم خیس بود که از بچه اومد از پشت سر با دست محکم کوبید تو کمر من. بعد بچه دیگه خودتون تصور کنید اون لحظه آدم هیچ فکر نمی‌کنه، فقط اعصاب خوردیه. من پشیمونم واقعا. سریع برگشتم و مفصل رو قفل کردم و آوردم زمین و پامو گذاشتم روی صورتش. گفتم این چه کاری بود کردی؟ بعد میگفت که غلط کردم تا من راهش کردم، اما واقعا رو اجرای این خیلی ناراحتم و این دیگه اجرا کردم پشیمونم. چرا؟ چون اولا رفیقم بود و من موقع اوایل کارم بود، هنوز به این خونسردی الانم واقعا نرسیده بودم، واقعا دست خودم نبود اون موقع. سوال بعدی بچه‌ها پرسیدن که نینجوتسو بیشتر برای حمله است یا دفاع؟ بچه‌ها من شدیداً به این اعتقاد دارم که هنر رزمی رو یاد میگیریم فقط برای دفاع. یعنی شما اگه طرف رزمیکار درستی باشه و رزمیکاری باشه که از طریق درست پیش رفته و تو مسیر درست پیش رفته، مطمئن باشین طرف تا میتونه از درگیری فاصله بگیره. اونی که میبینین تا مثلا شما یه فیلم میذارین 10 نفر میان میگن که آره بیا اگه میتونی بیا با من مبارزه کن، مطمئن باش طرف یا خیلی مبتدیه یا دور از جون خیلی بیشعوره که نفهمیده رزم چیه، واقعا نفهمیده طرف رزم چیه. چون طرف مبتدیه که طرف میاد اینجوری سر میاره بیاد مثلا با من مبارزه کن، چون تو رزمی چیزی که وجود نداره ادعاه. این یعنی هر رزمی کاری که دوچار غرور بشه منم کنه، دقیقا همون روز شکستشه. و از نظر من برای دفاعه، رزمی برای دفاعه. یه سوال پرسیدم بچه‌ها، اولین باری که شکست خوردیم. اینو بچه‌ها بذارم برای آخر کار، چون یه کم طولانیه. اینو میذارم برای آخر کار، اینو سال بعدی اما اینو حتما جواب بدم. پرسیدن که تا حالا تمرین سنگین باعث شده بخوای ول کنی؟ بچه حقیقتا من تمریناتم فوق العاده سنگین بود، یعنی من 2 سال 3 سال فشرده تمریناتم فوق العاده سنگین و حتی الانم که هست. الان مثلا من تو همین چند روز اخیر میگم کمتر از 2 ساعت روزانه تمرین ندارم، غیر ممکنه کمتر از 2 ساعت تمرین داشته باشم و تمریناتم سنگین هستن. اما تمرین سنگین باعث شده واقعا انگیزه بگیرم، یعنی هر چقدر تمرینات سنگین بوده انگیزم چند برابر شده برای تمرین. خب بچه سوال بعدی که پرسیدین که شده کسی بگه که تو به درد این کار نمیخوری؟ بچه اوایل کار آره، مثلا از رفیقای خوابگاه که میگفتن آره بابا این رشته درد نمیخوره، مسخره است، با قول معروف فایده نداره. این حالا بچه‌ها اگه باشن تو کامنت تایید میکنن، بچه‌ها اگه باشن حتما تایید میکنن که چقدر مسخره‌ام میکردن، چقدر اذیت میکردن که آره این رشته فایده نداره. بچه علتش هم این بود که من خودم ضعیف بودم، یعنی بحث رشته نبود، من از لحاظ بدنی ضعیف بودم. بذار این سوال من با سوال قبلی جواب بدن، گفتن که تا حالا شکست خوردی. من موقعی که شروع کردم بچه فکر کنم اون موقع 40 کیلو بودم، یه فرد فوق العاده لاغر، بدنم فوق العاده ضعیف و اینجوری بود که بچه من اینجوری بود که من مثلا تو 3 سال 3 بار پام شکست، یعنی سال 1 بار شکستن پا و دست. حالا رو چی؟ مثلا از پله ایستاده میافتادم یا مثلا پله میپریدم پام میشکست. بدنم در این حد ضعیف بود. و اینکه کسی گفته تو به درد این کار نمیخوری، بعد اون اوایل که شروع کردم چون بدنم ضعیف بود و از لحاظ قدرت بدنی فوق العاده ضعیف بودم، تو خوابگاه خیلی اذیت میکردن، میگفتن که آره فایده نداره این رشته درد نمیخوره، تو نمیتونی انجام بدی. حالا چرا؟ حالا میریم سراغ سوال شکست خوردی. من اون موقعی که شروع کرده بودم بچه‌ها همزمان با من 2 تا 3 تا از بچه‌ها بودن تو خوابگاه، رشته‌های مختلف رفته بودن و یکیش بود مثلا کشتی رفته بود، من کشتی گرفتم باختم. یکی دیگه‌اش بود رفته بود محیط مبارزه کردم باختم. اما دقیقاً همینا برام انگیزه شد و 1 سال بعد همه اونا رو جبران کردم، یعنی با همه‌شون شروع کردم مبارزه کردن. تا بالا مثلا بچه‌ها میگفتن بیا ببینیم تکنیکات بهتر شد یا نه. شروع کردیم مبارزه کردن باشون و کار کردن و خدا رو شکر تونستیم جبران کنیم و از حیثیت رشته به نظر خودم تونستم دفاع کنم.
و اینکه بگن تو به درد این کار نمیخوری، آره خیلی گفتم، بچه‌ها خوابگاه گفتن، حتی یکی دو تا از بچه‌های باشگاه بودن با من زیاد اوکی نبودن، خیلی حرفو میزنن و کاری هم میکردن که حتی من بخوام رشته رو ول کنم، اما برام انگیزه شد. و اینجا من باید تشکر کنم، واقعا باید تشکر کنم از پدر و مادرم، چون خدایی میگم شاید میگم اونا نبودن من این رشته رو 10 بار شاید ول میکردم، اما اونا دقیقاً تو لحظات سختی که من ناامید میشدم، پدرم و مادرم واقعا انگیزه بهم میدادن و تشویقم میکردن. یعنی اینجوری بود که من یه روز خودم تمرین میکردم، با مامانم میگفتن که آره بلند شو تمرین تو انجام بده، بلند شو کارتو انجام بده، چقدر خوبی، چقدر قوی، چقدر تغییر کردی، و اینا واقعا بهم انگیزه میداد و این از همینجا من واقعا دستشون رو میبوسم و مدیونشون هستم. سال بعدی که پرسیدن بزرگترین ترس تو تمرین، بچه حقیقتا من بزرگترین ترسم تو زندگی و تو تمرینات اینه یه روزی بیاد نتونم تمرین انجام بدم. بزرگترین ترس من اینه، اینکه آسیبی ببینم، با قول معروف چیزی باشه که جلوی تمرینم بگیره و این واقعا برام سخته. من یه نمونهش میگم بچه، من تقریبا فکر کنم سال 97 بود 97 بود من کمرم عمل کردم، یه مشکل برای کمرم پیش اومد و کمرم عمل کردم. من نزدیک 6 ماه باشگاه نمیرفتم، یعنی خودم باشگاه داشتم ولی سر کلاس ها نمیتونستم برم، نمیتونستم برم و ارشدام گذاشته بودم بالا سر کلاس ها و اون موقع من نزدیک 40 تا شاگرد داشتم. بعد از چند مدت که رفتم داخل کلاس دیدم کلا ارشدام موندن، فقط بچه‌ام پریدن و خیلی برام ناراحت. اما همین که ارشدام وایستادن دمشون گرم و وایستادن کار میکردن و با قول معروف جبران کردن نبود منو، واقعا دمشون گرم. و اینکه گفتین که حالا بزرگترین ترسه، دقیقاً من بزرگترین ترسم همین که یه بار دیگه اون مشکل پیش بیاد یا واقعا مشکل اینجوری پیش بیاد نتونم تمرین کنم. بچه‌ها من خنده‌داره براتون میگم، این فوق‌العاده خنده‌داره، اما اون موقع من اینقدر به فشار میومد تمرین نمی‌کردم، چون من مجبور بودم کلا رو تخت باشم، اینقدر به فشار میومد که تمرین نکنم که من کلا کارم شده بود این که حتی خنده‌تون میگیره کل فیلم‌های نینجا ایران رو کردن، حتی من نشستم لاک پشتای نینجا از اول تا آخرش نگاه می‌کردم. چرا؟ چون می‌خواستم انگیزم از بین نره. اون روزی که بلند شدم و با قول معروف تمرین مجدد رو شروع کنم، انگیزم از بین نره. و انشالله هیچ وقت برای هیچ ورزشکاری این مشکل پیش نیاد که بخواد آسیب ببینه و نتونه تمرین کنه، چون سخت‌ترین چیز برای یه ورزشکار دقیقاً از نظر من همین. سال بعدی بچه‌ها پرسیدین این بود که اگه برگردی به گذشته بازم این راه انتخاب. بچه‌ها اگه 1000 بارم برگردم بله قطعاً همین انتخاب میکنم و افتخار میکنم که تو نینجوتسو تو نینجوتسو دارم فعالیت میکنم و زیر مجموعه BFD هستم و افتخار میکنم که یه عضو کوچیک از خانواده نینجوتسو هستم و زیر نظر استاد فرجی داریم فعالیت میکنیم. سال بعدی که بچه‌ها پرسیدیم بود که بدترین حرفی که شنیدی. بچه‌ها این خیلی سخته، من هم تو زندگی این صحبت رو شنیدم و هم داخل ورزش و کاش اینو جواب ندم. خیلی سخته، یادم میفته بچه، واقعا برام دردآوره. داخل ورزش بدترین حرفی که شنیدم این بود که خیلی برام ناراحت کننده بود. یکی از ارشدهای قدیمی حالا یه مسائلی پیش اومده و اینا برنامه به مشکل خورد و رفت. بعد یادمه یه پیام بهم داد، گفت که پیام بود نمیدونم تماس بود چی بود، گفت که تو هر چی داری از من داری، باشگاه اگه داری به خاطر منه، حالت منه و اینجور چیزا. این خیلی ناراحتم کرد. من گفتم که اگه تو بری من
10 تا بهتر میسازم. من خودم ساختم و بهتر از اینم میتونم بسازم و خدا شکر اینم شد، واقعا اینم شد. و اون بنده خدا ارشدمونم که رفت خوشحالم براش، چرا که الان تو زندگیش موفق شد، تو مسیر زندگیش و تو مسیر کاریش واقعا موفقه و این باعث افتخارمه، واقعا باعث افتخارمه. سال بعدی که بچه پرسیدین این بود که تا حالا شده جلوی جمع ثابت کنی که مهارت داری؟ بچه اینو وای خدا، این سال خوبی بود بچه، سال خوبی بود. این بله شده و علتش هم این بود که اون اوایل کاری که من شروع کرده بودم باشگاه رو تو منطقه‌مون، چون این رشته ناشناختم بود، منم بچه کلا 60 کیلو از لحاظ بدنی با قول معروف لاغرم و خیلی از لحاظ هیکل و قد و هیکل مثلا طرفو میسنجن میگن که طرف قویه طرف ضعیفه. شاید منم الان لباس معمولی بپوشم میرم بیرون، مثلا کسی عمرن حدس بزنه که مثلا وزن کار باشه. تو باشگاه حقیقتا بودیم، بعد یه بنده خدای اومد تو باشگاه، بدنساز بود، گفته بود که آره حالا جلو شاگردام اشتتون فایده داره، اصلا میشه اجرا کرد، میشه چیزی انجام داد اینا. گفتم خب مشکل نداره، بیاد بفرمایید داخل. و بنده خدا اومد داخل و گفتم که خب یه کار میخوایم انجام بدیم، میخوایم یه مسابقه بدیم، یه ضربه ساق تو بزن، یه ضربه ساق هم بزن، اولم تو بزن. خب پا رو برد بالا، محکم اومد یه ضربه ساق زد. بعد گفتم خب الان من نوبت من، و تمام زورم گذاشتم تو ساقم و یه ضربه ساق زدم به بنده خدا که بنده خدا همونجا نشست، با اینکه چند برابر قد هیکلش از من بزرگتر بود، همونجا نشست. و جالب این بود بنده خدا هم دمش گرم، واقعا رفتار ورزشکاری داشت و بعداً رفت خیلی گفت، یعنی اون یکی از علتایی که من باعث شد تو منطقه‌مون جا بیفتم اون بنده خدا بود، چون بعد میاد تو باشگاه مختلف که این رشته جدید اومده و فوق‌العاده کاربردی. و یه بار دیگه هم بچه‌ها این بود که یکی از بچه‌ها اومد تو باشگاهی که از یه رشته دیگه اومد تو باشگاه ما. من دیدم با بچه‌اش گفت می‌خوام بیام امروز با شما تمرین کنم، گفتم مشکل نداره بیاین داخل کلاس. من یه گوشه داره با بچه‌ها پچ می‌کنه. بعد یکی از بچه‌ها گفتم چیه؟ گفت داره مسخرت میکنه و داره رشته رو مسخره میکنه، میگه این رشته نمایشیه و نمیدونم مسخره است و مسخره بود. حالا ما داشتیم تکنیک‌های معمولی ساده اجرا می‌کردیم، بنده خدا این فکر کرد کل نینجاتسو اینه. بعد من همون موقع متسوبیشی پیشم بود، گفتم که خب بیا ببینیم چه جوریه. بعد گفت که آره بابا من تو رو با یه مشت میندازم، من نمیدونم رشته ما اینجوریه که با یه مشت طرفو میندازی، هیچ کس نمیتونه با مشتای ما، رشته بوکس بود دیگه، گفت که نمیتونم هیچ کی با من مقابله کنه اینا. گفتم خب مشکل نداره اصلا بیا. بعد اومد جلو وایستاد، ما جلو بچه‌ام بودیم، تا خواست حرکت کنه من متسوبیشی رو زدم تو صورتش و رفتم جلو گردنش، گفتم خب الان من چند بار میتونستم تو رو بکشم و این چه بود؟ با من مجبور شدیم اثبات کنیم که آره مهارت رو داریم. سوال بعدی بچه‌ها که پرسیدین این بود که چی پرسیدین؟ چه ویژگی شخصیتی باعث موفقیتت شد؟ بچه‌ها به نظر من اولا موفقیت محدود به این نیست، یعنی من الان خودمو یه آدم موفق تو این رشته نمیدونم، چون میدونم پله‌های بالاتری هست، باید خیلی بهتر اونم. خوشحالم، خیلی افتخار میکنم که از صفر شروع کردم تا اینجا رسیدیم، اما خودم محدود به اینجا نمیدونم و خیلی دید بلندتری دارم. اما کلا به نظر خودم چیزی که باعث شد که همین از صفر تبدیل شدم به یک، حالا تا 100 خیلی راه است، از صفر تبدیل شدم به یک، این بود که واقعا صبوری کردم و واقعا صبوری کردم، هم صبوری کردم و هم صبوری رو یاد گرفتم تو این رشته، دومش این که پشتکار داشتم و واقعا تمرین کردم، تمریناتم جدی میگرفتم. این خیلی تاثیر داشت. و بچه یه سوال دیگه که پرسیدین این بود که اینو پرسیدین که به چه علت باشگاه بسته شد. چون بچه باشگاه من حقیقتا فکر کنم نزدیک چند ماه الان بسته شد با نامه هیئت استان و نامه فدراسیون و نامه مسئول سبک جدید، با همچین نامه‌ای بسته شد و
گفتیم که چرا اینجوری بود؟ حقیقتا این بود که من چون حاضر نشدم به استاد خودم پشت کنم و با استاد فرجی بنیانگذار سبک پشت کنم و در کنار استاد فرجی موندیم، به خاطر این حقیقتا این مشکل برام پیش اومد. ولی اصلا برام مهم نیست. از چه جهت؟ چون اگر اومدم تو رزمی، اگر اسمی از نینجوتسو شنیدم و اگر نینجوتسو رو امروز دارم کار میکنم، همش به لطف سرچشمه این رشته است، یعنی استاد فرجی. و اگه قرار باشه کلاً هم باشگاهم بسته باشه، اصلا برام ذره ارزش نداره. چرا؟ چون برام سخت هست باشگاه بسته باشه، اما میگم که ارزش نداره، یعنی من هیچ وقت تسلیم نمیشم به خواسته هاشون که مثلا من بیام با استاد پشت کنم تا بخوام باشگاهم باز کنم. من هیچ وقت این کارو انجام نمیدم. افتخار میکنم در کنار استادم هستم و افتخار میکنم که یه شاگرد کوچیک تو زیر مجموعه‌شون هستم. و اینو بچه من با نصیحت بگم، سرچشمه هیچ وقت نباید رها بشه. از اون ورم درختی که ریشه نداشته باشه بچه، درخت اگر ریشه دار باشه، حتی این درخت رو قطع هم کنن، باز همون ریشه باعث جوون زدن میشه، باعث میشه که درخت جدید رشد کنه. تا موقعی که ریشه تنومند باشه، ریشه سر پا باشه، این درخت رشد میکنه. اما فرض کنید حالا یه درخت باشه که فقط تنه باشه، واقعا معروف ریشه رو خودشون از ریشه، یه درخت خودش رو از ریشه جدا کنه، میشه یه تنه درخت. این تنه رو هر چقدر ازش یه مجسمه خوشگلم بسازن، فقط مجسمه است، جون نداره، زنده نیست، مجسمه است. و من شدیداً یه حرف استادی که هیچ وقت یادم نمیره اینه که گفتن که در هر باشگاهی که باز بشه در یک زندان بسته میشه، اما حالا یه عده‌ای که متأسفانه این اواخر اومدن برعکس دارن کار میکنن، شروع کردن باز بستن در باشگاه ها و جلوگیری کردن از فعالیت ها. چرا؟ به چه جرمی؟ به جرم این که حاضر نشدن به سرچشمه و بنیانگذار این رشته پشت کنن، که قضاوت با خود شماست بچه. اینا مجموعاً سوالاتی بود که پرسیدین. سوالات حالا بیشتر هم بودن، اما دیگه ما سوالات تا همینجا قطع میکنیم. خیلی خوشحال شدم بچه‌ها، خیلی خوشحال شدم. انشالله حتما بازم سوالات میذاریم براتون، بازم سوال اینجوری براتون میذاریم و چالش اینجوری حتما میذاریم و به سوالات بیشترتون جواب میدیم. حالا اگه سوال جدیدی هم داریم بچه‌ها زیر کامنت ها برامون بنویسیم تا ما تو ویدیو جدا براتون بذاریم. حتما هم بچه‌ها کانال رو ساب کنید، حمایت کنید. حمایت شما بیشتر انگیزه به ما میده بچه‌ها، بیشتر انگیزه به ما میده بچه‌ها. خیلی دوستتون داریم، آرزوی موفقیت و پیروزی داریم براتون. ان شاءالله که هر جا که هستین موفق و پیروز باشین. خیلی دوستتون داریم بچه‌ها.